ای دل، چو نصیبی تو همه خون شدن است، احوال تو هر لحظه دگرگون شدن است. وی جان، به این بدن چرا آمده ای؟ چون عاقبت کار تو بیرون شدن است. ای چرخ فلک، خرابی از کینه توست، بیدادگری شیوه دیرینه توست. ای خاک، اگر سینه تو بشکافند، بس گوهر قیمتی که در سینه توست. چون حاصل آدمی در این دیر دو در، جز خون دل و دادن جان نیست دیگر. خرم دل آن که یک نفس زنده بود، واسوده کسی که خود نزاد از مادر. بسیار بگشتیم بگردی در و دشت، از گشتن ما کار جهان نیک نگشت. خرسندم از آن که عمر من با همه رنج، گر خوش نگذشت باز خوش خوش بگذشت. گر گوهر طاعتت نسفتم هرگز، گردی گناه از چهره نرفتم هرگز. نومید نیم ز بارگاه کرمت، زیرا که یکی را دو نگفتم هرگز. ای پیری خردمند، پگهتر برخیز، وان کودک خاک بیز را بنگر تیز. پندش ده و گو که نرم نرمک می بیز، مغزی سری کیقباد و چشم پرویز. هشدار هشدار که روزگار شورانگیز است. ایمن منشین که تیغ دوران تیز است. در کام تو گر زمان لفظی ننهد، زنهار فرو مبر که زهرآمیز است. در عالم جان به هوش می باید بود، در کار جهان خموش می باید بود. تا چشم و زبان و گوش بر جا باشند، بی چشم و زبان و گوش می باید بود. یک قطره آب بود با دریا شد، یک ذره خاک با زمین یکتا شد. آمد شدنی تو اندر این عالم چیست؟ آمد مگسی پدید و ناپیدا شد. خوش باش که غصه بیکران خواهد بود، در چرخ قران اختران خواهد بود. خشتی که ز خاکی تو بخواهند زدن، دیوار سرای دیگران خواهد بود. گر دست به لوحه قضا داشتمی، بر میل و مراد خویش بنگاشتمی. غم را ز جهان یکسره برداشتمی، وز شادی سر به چرخ افراشتمی. مقصود ز جمله آفرینش ماییم، در چشم خرد جوهر بینیش ماییم. این دایره جهان چو انگشتری است به هیچ شکی، نقش نگینش ماییم.